السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی، انشاءالله که امروز به یاری پروردگار میخواهم برای شما عزیزان طرز آماده ساختنی کراسنت را نشان بدهم. شما بیننده برنامه های ما باشید، نمره های ما را به یاران و دوستاتون روان کنین. این چیزی که میخواهم انشاءالله برای شما نشان بدهم اصلا در فرانسه زیادتر استفاده میکنن. حال انشاءالله که شروع میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم گفته ما در اینجا 85 میلی لیتر شیر داریم. اول شیر را در ظرف میریزیم، بعدا 20 میلی لیتر آب داریم، آب را همچنان میریزیم. خب بینندگان گرامی 5 گرم نمک داریم، نمک را همراه میکنیم. حال 10 گرم شکر داریم، شکر را همچنان همراه میکنیم. 6 گرم دراج داریم، دراج هم همراه کرده. خب همراه کردیم، حالی آمیخته میکنیم اینها را. این را میگذاریم که 2 دقیقه دم بگیرد. حالی دراج ما 2 دقیقه که دم خورده است، چیکار میکنیم؟ یک دانه تخم داریم در اینجا، نیم تا تخم لازم میشود برای ما. نیمیگش میگذاریم، بعدا در بالای همین چیزهایی که مثلا پخته میکنیم لازم میشود. خب اینا نصفش همراه کردیم، نصفش برای ما بعدا لازم میشود. بینندگان گرامی 250 گرم آرد داریم در اینجا. آرد را همیشه اله کنیم، آرد را همراه میکنیم. خب اینا بسم الله. بینندگان گرامی ما 15 گرم مسکن داریم. مسکن را ولی اینا مسکنمون نرم باشد، ملایم باشد. این را خمیر میکنیم. ما خمیرمون 6 تا 7 دقیقه باید همین خیل سم کنیم، بخیلیم که خوب برسه خمیرمون. اینا بعد از 7 دقیقه خمیر ما به این شکل در آمده است. اینا ببینین نرم شدگی است. خب حالا چیکار میکنیم؟ این خمیر را باید ما که یک تختچه میگذاریم، این را تنگ میکنیم کمتر. اینجا ما 85 گرم مسکن داریم. مسکن من هم اونقدر نرم هم نیست، کم نرم باید باشه، اونقدر زیادی باید هم نه، چون که این را ما در داخل همین خمیر میگذاریم. یک قاشق آرد گرفتیم، یک کم در زیرش میپوشیم، زیادی باید نه. خب ولی اینا کتت میکنیم. حال بینندگان عزیز 85 گرم مسکنی که داریم، این مسکن رو کم کم میده میکنیم، در این وسطی میگذاریم. این هم خیلی ما مسکن رو در داخل خمیر گذاشتیم. حالا چیکار رو میکنیم؟ یک طرف خمیر رو میگیریم، این طرف میگردونیم، باز یک طرف گشتم میگیریم این طرف. خب این طرفش میچقیم، باز خمیر رو به این ترتیب میگردونیم، یک کمی در زیرش آرد میپوشیم.
حال آهسته آهسته این را کتت میکنیم. مثلا این ترتیب کتی. خب دیدین که را کتت کردیم یک قسمت، باز میگیریم این طرف. خب باز این طرف، باز این طرف، با ایتا میگردونیم میره باز به این ترتیب قطعی این خیلی با کتت میکنیم. چون که خمیر ما دراج قطعی است و تیستر را کتت کنیم، باز در خلدنگ میگذاریم مدتی 1 ساعت دم میگیره. اینا ببینین کتت کردیم میره این طرف، چون که نرم شده از خمیرمون. این باید ما در خلدنگ بگذاریم مدت 1 ساعت دم بگیره. ته کردیم در یگان سلفن میگیریم میره. این بینندگان عزیز در این سلفن گرفتیم، میبریم در خلدنگ. در جای یخنک نه البته، در جای مثلا عادیش میگذاریم. 1 ساعت بعد باز را میگیریم. بینندگان گرامی 1 ساعت گذشت، ما خمیرمان از خلدنگ گرفتیم. حالی را میگیریم در روی استلمان، فقط کمتر آرد میپوشیم. اینم ترتیب قطعی. خب حالی باز اینم کتت میکنیم. ما خمیر ما تنو کردیم. خمیر ما باید که 60 سانتی متر پهمیش باشه. از این طرف درازیش 21 سانتی متر، 20 تا 21 سانتی متر میاد. ولی ما یک تا جدول داریم میبینیم میره. اینا 50، باز دیگه 10 سانتی متر دیگه. خب این طرفش هم اینا 21 سانتی متر. ما اینا بینندگان گرامی 10 سانتی متر مونده میبریم. این نشانه میگذاریم اینجا. این ترتیب قطعی میبریم میره. حالا اینا بینندگان گرامی باز این طرف شو گذاشتیم، این طرف میبریم. دیدن که این طرف شکی بردیم، بازی را به این ترتیب میگذاریم، بازی خیلی میبریم. اینا بینندگان گرامی دیدید که ما بریدیم همه اینا را، 12 دانه شده است. ولی طرز پیچاندنش هم نشان میدیم برای شما. این یکش میگیریم. خب به این ترتیب قطعی یک کمی اینجا میبریم. اینا اینا تو میپیچونیم. خب یک پیچوندیم، اینا رو تو کج میکنیم. باز یکی گشه میگیریم. پیچوندنش قدر خیلی هم نیست، فقط وسط چکم که ببرین آسانتر میشود. عزیز ببینن که پیچوندیم همشون هم مثل رگلیک است. چطور که رگلیک هم پیچونن اما خیلی از قدر این هم نیست، آسان است پیچوندنش. حالا میگذارم که باز دم بگیره تا که پدیام بتیه. ما 1 ساعتی که گذاشتیم اینها پدیام دادن. حالا نوبت به نصف ذره تخمی که گرفته بودیم از اول یک جا گذاشته باشیم همون است. بالا اینا را تخم میشکیم، بعد میبریم در دخوفکه در حرارت 220 درجه در مدت 12 تا 15 دقیقه را میپزن. با وابستگی به دخوفکه هر یک شما می داشته باشد بینندگان گرامی.